صدای انجیل تقدیم می کند. درود بر شنوندگان ارجمند. این صدای انجیل است، تنها صدای راستی و حقیقت که از ازل بوده و تا ابد خواهد بود. برنامه‌های ما همه روزه و در همین ساعت از رادیو روی امواج کوتاه پخش می شود. شما می توانید از طریق شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، گوگل پلاس و یوتیوب با تایپ فارسی رادیو صدای انجیل با ما در تماس باشید. آدرس ایمیل ما از این قرار است: radioenjil@gmail.com. تکرار می کنم، آدرس ایمیل ما radioenjil@gmail.com و تلفن تماس ما 201 616 920 1791. تکرار می کنم، 201 616 920 1791. از شما دعوت می کنیم که به برنامه این ساعت صدای انجیل توجه فرمایید. ای خدایی که در عرش اعلی ساکن هستی، ما در حضورت ایستاده و تو را ستایش می کنیم و بدین طریق نذرهای خود را تقدیمت می کنیم و چون مستجاب کننده دعا می باشی با خلوص نیت به پیشگاه اقدست آمده و مسئلتهای خود را تقدیم حضورت می کنیم. اگرچه عصیان قلب ما را مملو ساخته و بوی تعفن زشتی ها و غرور و خودخواهی ها و جاه طلبی های من سراسر ذات ما را فرا گرفته، اما می دانیم که ای خدا، تو خدای رحمت و بخشش هستی. رحمت و بخشش تو آنقدر عظیم است و آنقدر کثیرالاحسانی که ما را با تمام زشتی ها به درگاهت میپذیری و میبخشی. خدایا، بدون آمرزش تو، بدون محبت و کرم تو، بدون فیض تو، ما لیاقت هیچ چیزی، حتی آمدن به درگاهت را نداریم. تو را شکر میکنیم ای خدا، تو را شکر میکنیم به خاطر رحمتت، به خاطر محبتت. تو را شکر میکنیم به خاطر وجودت و به خاطر کلامت، زیرا از کلام تو است که ما میتوانیم تو را بشناسیم و ندایت را بشنویم. پس چه سعادتمند هستند آنانی که ندای تو را میشنوند و آن را به جان میپذیرند. و خدایا، ما در این ساعت آمده ایم تا کلامت را بشنویم. آمده ایم چون طالب ندای آسمانیت هستیم. پس با ما سخن بگو، با ما سخن بگو ای خدای مهربان. آمین. عیسی مسیح می‌فرماید: من آمدم تا گناهکاران را بجویم و نجات بخشم. من آمدم تا گناهکاران را بجویم و نجات بخشم. یاران عزیز و حقجویان گرامی، با درود مجدد برنامه این ساعت را با دعا به درگاه خدا یکتا آغاز کرده و توجه خود را معطوف به گفتار جاودانیش می‌کنیم. در ادامه مطالعه انجیل مقدس توجه خود را معطوف به فصل 4، یعنی در مورد ابتدای خدمت و نبوت عیسی مسیح از انجیل متی نموده و آیاتی چند خدمتتون میخونم و در مورد آن به تفکر و تعمق میپردازیم. پس از اینکه عیسی مسیح از یحیای تعمید دهنده غسل تعمید گرفت، بدون اینکه منتظر تایید مردم باشد، به همان عده کمی که شاهد ظهور روح القدس بر او و شنیدن صدای آسمانی خدا شده بودند قناعت نمود و از میان جماعت خارج میشه و به محل خلوتی میرود تا در آنجا به روزه و عبادت بپردازد. در انجیل متی فصل 4 آیه 1 میفرماید: آنگاه روح خدا عیسی را به بیابان برد تا ابلیس او را در مقابل وسوسه ها امتحان کند. عیسی مسیح 40 روز شبانه روز روزه گرفت. روزه ابتدا در میان یهودیان بود و عیسی مسیح با روزه گرفتن عملاً آن را جزئی از زندگی مسیحیان نمود.
اکثر شما شنوندگان عزیز با معنی روزه گرفتن آشنایی دارید و می‌دانید که به وسیله روزه آدمی تمایلات جسم را تحت اراده خیش در می‌آورد و آنان را کنترل می‌کند و اجازه نمی‌دهد که بر اراده‌اش تسلط یابند. در عوض این انسان است که موفق میشه در ایام روزه تمایلات جسم را تحت تسلط خود در بیاورد. اما روزه عیسی برای هدفی که ما انسان‌ها روزه می‌گیریم نبود. روزه عیسی برای این منظور نبود که بر تمایلات جسم و افکار خودش تحت تسلط آنها در بیاد و بر آنها غلبه کنه. او از ابتدا به وسیله روح القدس هدایت میشد و نه توسط تمایلات جسمانی خود مانند سایر انسانها. او همیشه کارهای خود را کنترل میکرد و علت روزه‌اش این نبود که بتواند تمام خواسته های جسم و چشم را کنترل کنه، بلکه علتش این بود که خود را برای خدمات عمومی که خداوند برگزیده است آماده کنه، خدمتی که خود میدانست عاقبت آن چه میشه، خدمتی سخت و دشوار. او نه به عنوان پیامبر بلکه به عنوان نجات دهنده به این عالم آمد. 11 آیه فصل 4 بازگو کننده یکی از مهمترین اتفاقی است که در زندگی عیسی در این عالم به وقوع پیوست. البته از آن جهت این امر بسیار مهمه که مستقیما به اعتماد و ایمان ما به او ربط داره. به عبارت دیگه به خاطر همین چیزاست که ما میتوانیم ایمان واقعی بر عیسی داشته باشیم و او را برتر از هر کس دیگر و راه او را کاملترین و یگانه راه بدانیم. و به خاطر همین آزمایش یا مقابله با اهریمن و پیروزی او بر شیطان است که امروز من و شما میتوانیم اعتماد کامل داشته باشیم که او قادر است ما را نیز از تسلط اهریمن آزاد سازد. شیطان یا ابلیس که دیو هم خوانده می شود دشمن نیکویی و عصیانگری علیه خدای تعالی است. او دشمن سرسخت انسان‌هایی است که به سوی خدا روی می آورند. او فرشته روشنایی نیرومند پیشین بود که از ملکوت الهی خارج شده و بر روی این زمین سلطنتی برای خود برپا کرده است. حالا او که می‌دانست مأموریت مسیح برای چیست و به زودی شروع می شود، پس در تلاش این است که از ابتدا کار و هدف مسیح را با تسلط شدن بر او مختل سازه. پس در تلاش این بود که در واقع یک نبرد روحانی بر علیه مسیح آغاز کند. نبرد روحانی ادامه یابد. برای این امر بود که خود شیطان شخصاً به سوی مسیح می آید تا مسیح را آزمایش کند. می دانیم که شیطان سرانجام برای همیشه روزی شکست خواهد خورد و گناه دیگر باعث تباهی این جهان زیبا نخواهد گردید و می‌دانیم روزی به جای نفرت و جنگ در تمام کائنات محبت و صلح و آرامش الهی تسلط خواهد داشت. ولی هنوز در حال حاضر شیطان و شرارت کم و بیش بشریت را تحت تسلط خود دارند و بر جهان ما داوری می‌کنند. در واقع باعث بگیم که امروز دنیای ما تحت فرمان اهریمن است، چون اگر در دست خداوند بود، یا بهتر بگم که خداوند بر جهان ما حکمرانی میکرد، دنیای ما بهشت بود. وقتی که شیطان با عیسی روبرو می شود، او از 3 روش استفاده می کند. روش‌هایی که همیشه برای تسلیم ساختن انسانها و اجیر نمودنشان مورد استفاده شیطان شده و همیشه شیطان در آن امر هم موفق بوده است. اجازه بدید ابتدا به آیات اشاره کنیم، آیات را بخونیم و بعد در مورد آیات توضیحاتی به عرضتون برسونم. کلام خداوند اینطور میگوید: آنگاه عیسی به دست روح به بیابان برده شد تا ابلیس او را آزمایش کند یا تجربه کند. و چون عیسی 40 شبانه روز روزه داشت، آخر گرسنه گردید. پس تجربه کننده نزد عیسی آمده گفت: اگر پسر خدا هستی، بگو تا این سنگ ها نان شود. عیسی در جواب گفت: مکتوب است که انسان نه محض نان زیست می کند، بلکه به هر کلمه‌ای که از دهان خدا صادر شود. دقت کنید جواب عیسی چیست؟ انسان نه محض نان زیست می کند، بلکه به هر کلمه‌ای که از دهان خدا صادر شود. آنگاه ابلیس عیسی را به شهر مقدس برد و بر کنگره هیکل برپا داشته به وی گفت: اگر پسر خدا هستی، خود را
به زیر انداز، زیرا مکتوب است که فرشتگان خود را درباره تو فرمان دهد تا تو را به دستهای خود برگزیند، مبادا پایت به سنگی بخورد. عیسی وی را گفت و نیز مکتوب است خداوند خدای خود را تجربه مکن. پس ابلیس عیسی را به کوهی بلند برد و همه ممالک جهان و جلال آنها را بدون نشان داده گفت اگر افتاده مرا سجده کنی همانا این همه را به تو میبخشم. آنگاه عیسی وی را گفت دور شو ای شیطان، دور شو ای شیطان، زیرا مکتوب است خداوند خدای خود را سجده کن و او را فقط عبادت نما. در ساعت ابلیس او را رها کرد و اینک فرشتگان خدا آمده او را پرستاری نمودند. دوستان عزیز، موضوع تجربه و وسوسه عیسی مسیح، آیاتی که خدمتتون خواندم، به وسیله فرشته یا ابلیس، فرشته دنیوی، چیزهای زیادی را هم در مورد ابلیس برای ما آشکار میکنه و هم در مورد وضع زندگی روحانی و جسمانی. در اینجا شیطان به اسم تجربه کننده به ما معرفی شه. او پس از اینکه عیسی را میبینه که روزه گرفته، گرسنه، محتاج، نزدش حاضر میشه درست در زمان نیاز. مسیح گرسنه بود، نیازمند غذا بود، 40 شبانه روز روزه گرفته بود. شیطان با منطق و روش خاص خود نزد مسیح میاد و میگه اگه تو پسر خدا هستی بگو که این سنگ ها نان شود. ظاهر امر هیچ اشکالی نبود. مسیح میدانست که او مکاشفه خداست و یا در عالم معنویت او فرزند روحانی خداست. یادآور میشم که مقصود از پسر خدا مکاشفه بی همتا و بی نظیر و یگانه خدای تعالی در خلقت است که معنی روحانی داره و نه جسمانی. خب خیلی ها فکر می‌کنن که مسیح حق بود، به گفته شیطان عمل میکرد، ثابت میکرد که بله او پسر خداست و اون مکاشفه خداست و همین که گرسنگی خودش رو رفع میکرد، منطق ایجاب میکنه که این کارو بکنه و اون میبایستی حرف شیطان رو گوش میداد و به قول معروف شیطان رو روسیا میکرد. ولی ملاحظه میکنیم که مسیح این کار رو نمیکنه. اتفاقا در هر سه تجربه اهریمن مسیح هیچ حرفش رو گوش نمیده. حالا شاید بپرسی که چرا؟ مگر نه اینکه انجام ندادن آن در واقع ثابت میکنه که مسیح آن کسی نبود که ادعا میکرد؟ اگر واقعا مسیح همان کسی بود که ادعا میکرد، همان کسی بود که فرشته خدا گفته بود که امانوئیل یعنی خدا با ماست یا فرزند روحانی خداست، او حق بود جلو شیطان این کار رو میکرد، این معجزه رو میکرد تا به شیطان ثابت کنه که بله من هستم، من همانم که تو میگویی و همونطوری که میگه من پسر خدا هستم یا من مکاشفه خدا هستم. ولی مسیح این کار رو نمیکنه و دوستان عزیز جواب اینه که انجام ندادن این موضوع مسیح رو از مقامش پایین نمیاره. چرا؟ دوستان عزیز مسیح خودش میدانست که کی هست، مکاشفه الهیه و شیطان هم میدانست. چرا؟ چون خود شیطان برمیگره میگه که اگر پسر خدا هستی. هیچ کس به شیطان نگفته بود که مسیح پسر خداست. آنچه که شیطان از این آزمایش میخواد انجام بده اینه که کاری کنه که مسیح مطیع حرفای او بشود. دقت کنید، شیطان میخواد کاری کنه که مسیح مطیع حرفای او بشه، کاری کنه که اوامر او را اجرا کنه. به ظاهر هرچه گفت، هر سوالی که کرد کاملا درست و منطقیه، ولی علت بیان و هدف شیطان را مسیح درک نمود و برای همین بود که گفتار او را رد میکنه و جوابی که میدهد به جوابی که بایستی بشنود فرق داره. مسیح رو به شیطان کرده میگوید کلام خدا میگوید، دقت کنید، کلام خدا میگوید انسان نه محض نان زیست میکند بلکه به هر کلمه ای از دهان خدا صادر گردد. اون نمیخواد به شیطان ثابت کنه که بله من پسر خدا هستم و یا من نجات دهنده بشرم ولی این کار رو نمیکنم، به تو گوش نمیدم. ببینید مسیح عمق علت سوالهای شیطان را میدانست، او واقف بود در افکار، برای همین جوابش هم که میده به ظاهر ما به هم نمیخوره، ولی مسیح میدانست به طوری بود که شیطان را قانع میکنه. شیطان دیگه جوابی نداره در برابر جواب مسیح. مسیح میگوید که انسان نان که داره، این نون انسان رو نمیتونه نیاز واقعیشو برطرف سازه، نان نمیتونه نیاز ما رو برطرف کنه. انسان نیازش را با مطیع بودن از کلام خدا برطرف میکند، نه فقط نان. در این آزمایش و آزمایش‌های دیگر متوجه میشیم که راه و روش شیطان برای تصرف شدن بر اراده بشری همانا با وجود آوردن شک و تردیده.
و غالباً دوستان عزیز دقت کنید، غالباً تحریکات شیطان به وسیله سوال آغاز میشه. سوالهایی که شک را در دل انسان به وجود می آورد. او با سوال با عیسی مسیح روبرو میشه، سوال میکنه از مسیح، سوالی که هدفش چی بود؟ شک و تردید آوردن در اعتقاد و ایمان بود. میگوید اگر پسر خدا هستی این کار را بکن. به عبارت دیگر تو آنچه که خیال میکنی نیستی. اگر هستی این کار را انجام بده و در واقع مقام خودت رو ثابت کن. دوستان عزیز، این راهیه که شیطان همیشه به کار برده و میبره. میدونه که انسان خیلی زود تحریک میشه، میدونه که خیلی زود آدم از کوره در میره، خیلی زود آدم مشکوک میشه. پس از همین طریق میخواد شخص را تسلیم خود کند. شک و تردید از بزرگترین اسلحه اهریمن است برای نابود کردن ایمان بشر نسبت به خدا. دقت کنید، شک و تردید از بزرگترین اسلحه اهریمن است برای نابود کردن ایمان ما به خدای تعالی. عیسی مسیح وقتی با حیله اهریمن روبرو میشه، نمیخواد به او توسط حرفاش ثابت کنه. او نیازی نداشت که به شیطان ثابت کنه چه کسیه. شیطان میدونست. در عوض با کلام خدا، با گفته حق جواب شیطان را میده. او از کتاب تورات نقل قول میکنه. پاسخ شیطان را با کلام خدا میدهد. چرا؟ چون در کلام خدا دوستان عزیز قدرت الهی نهفته است و شیطان نمیتواند در برابر آن مقاومت کند. آیه‌ای که مسیح به عنوان پاسخ دادن به شیطان نقل قول میکنه در کتاب تثنیه فصل 8 آخرین قسمت از تورات مقدس می باشد. بنابراین می توان گفت که روش حیله‌گرانه اهریمن برای نفوذ در ایمان ما به خدا همان وسوسه و تحریک و شک و تردید به وجود آوردن است و ما نیز بایستی همانند مسیح برای اینکه بر آن غلبه کنیم بایستی از کلام خداوند جواب را بدهیم. به خودمون اعتماد نکنیم بلکه به خداوند تکیه کنیم. دومین وسوسه‌ای که عیسی مسیح با آن روبرو بود محبوبیت و مقبولیت بود. شیطان مسیح را بر بالای بام خانه خدا یا عبادتگاه میبره و به او میگوید تو که پسر خدا هستی خودتو از این بالا به پایین بیانداز. شیطان وقتی میبینه که اساس مبارزه مسیح بر کلام خدا استوار است، اون نیز از تورات مقدس نقل قول میکنه، منتها با کمی تغییر و تمام آیه را هم نقل قول نمیکنه. او میخواد به عمق قدرت و اراده و منبع مسیح نفوذ کند. میگوید تو این کار را بکن. چرا؟ چون در تورات هم آمده که خدا فرشتگان خود را درباره تو امر خواهد فرمود تا در تمامی راههایت تو را حفظ نمایند، تو را بر دستهای خود برخواهند داشت مبادا پایت به سنگی بخوره. شیطان تمام آیه را نقل قول نمیکنه، بلکه فقط قسمتی از آن را نقل قول میکنه و در واقع میخواد به مسیح بگوید ببین اگر تو این کار را بکنی برخلاف خدا رفتار نکردی. چرا؟ چون در تورات هم آمده است. پس خودت رو به پایین بیانداز تا همه مردم هم شاهد باشن که تو همان مسیح هستی. ظاهراً حرف منطقی و درستی بود، اما مسیح که خود کلمت الله بود در جواب شیطان نمیگوید که بله درسته که خدا وعده داده که من را حفظ میکنه ولی من این کار را نمیکنم. مسیح باز به کلام خدا تکیه میکنه، تنها کلام و قدرتی که بر شیطان چیره میشه. مسیح میدانست داره با کی مبارزه میکنه، پدر دروغگویان و مملو از حیله و مکر. او به حرفای شیطان گوش نکرد. او باز از کتاب تورات، از کتاب تثنیه فصل 6 استفاده میکند و میگوید خدای خود را هرگز تجربه مکن. خدای خود را هرگز تجربه مکن. هرگز به خدای خودت شک نکن. نباید کاری کرد تا درستی خدا بهت ثابت بشه. او منبع درستی و راستیه. سپس شیطان وسوسه سوم را که همه ما خیلی راحت تسلیم آن میشیم و نقطه ضعف همه ما انسان هاست استفاده میکنه و مسیح را در بوته آزمایش قدرت میگذارد. در واقع به مسیح میگوید تو برای مأموریتت، برای کارت، برای اینکه مردم را به طرف خودت بخوانی نیازمند قدرت هستی. ببین ای مسیح، تمام قدرت این جهان در دست منه. مردم رو اسیر خودم کردم. مردم برده من هستن. اگر بخواهی من همه این قدرت رو به تو میدم، به شرطی که در برابر من زانو بزنی و مرا سجده کنی. مسیح اومده بود مردم رو نجات بده. ظاهرا خیلی راحت بود.
این کار را بکنه، بعد همه مردم به او تعلق داشتند. ولی باز مسیح جواب او را با کلام خدا میداد و او را با کلام خدا از خودش دور میکنه. دوستان عزیز، وعده در مورد خوراک ارزان و کالاهای مصرفی فراوان بدون کار زیاد غالباً از روش‌هایی است که سیاستمداران برای موفقیت در انتخابات مورد استفاده قرار میدن. اما مسیح از این امکانات و از این روش استفاده نمیکنه و در عوض فرمود که این روشی نیست که آدمی بتواند آرزوهای عمیق درونی انسانی را برآورده سازد. عیسی در آن موقع در نظر نداشت که یک سلطنت دنیوی تأسیس کند. برای همین بود که وسوسه اول شیطان رد کرد. در مورد محبوب شدن در چشم مردم، مسیح برخلاف دیگر رهبران مذهبی عالم، حالا چه مذهبی یا سیاسی، هیچ کاری را نکرد. او اشتیاق هم نداشت که محبوب مردم باشه، زیرا او برای این نیامده بود که فقط محبوب جهان بشه، یک اسم دیگری رو در تاریخ بگذاره. او میدانست که محبوبیت در میان مردم حتی به وسیله معجزه مانند معجزه نان، یا اینکه از روی کنگره روی زمین بیفته، و یا اینکه یک کاری بکنه که خیلی آرام آروم حتی پروازی داشته باشه و روی زمین بیاد، نمیتواند به وجود بیاورد. نمیتواند، قادر نیست قلب‌های پرشرارت مردم را عوض کنه. ممکنه مردم را اسیر کنه، محو قدرت خودش کنه، ولی مردم را عوض نکنه. امکان داشت تغییرات ظاهری به وجود بیاد، ولی او برای به وجود آمدن تغییرات درونی اومده بود و نه ظاهری الزاماً. میدانست که گناه و عصیان بر علیه خدا که در قلب انسان است بدین وسیله از بین نخواهد رفت. برای همین بود که میبینیم عیسی چندین بار از انجام معجزاتی که ممکن بود هم بر جادوگری بشه و یا برای ارضای حس کنجکاوی مردم باشه خودداری فرمود. تمام معجزات عیسی برای کمک به مردم انجام میشد و برای همین بود که وسوسه دوم را رد میکنه. و در آخرین وسوسه شیطان میدانست که بسیاری از مردان بزرگ برای یافتن قدرت در جهان تسلیم این وسوسه شدن، پس آنها برای اینکه مردم متوجه حقایق نشوند به دروغ متصل میشن و برای اینکه قدرت خود را بر توده های مردم حفظ کنند حقایق را با دروغ توأم میسازند. شیطان امیدوار بود که با عطا کردن قدرت نفوذ انسانی قدرت شریر خود را بر مسیح قرار بده و مسیح را پرستش کنه. ولی عیسی از پرستش او خودداری میکنه، از راه و روش انسانی استفاده نمیکنه. چرا؟ چون مسیح آمد تا نفوذ حقیقی بر مردم بنهد و نه ظاهری، نفوذی که فقط و فقط بر اساس حقیقت متکی است. او با فریب و ریاکاری و دروغگویی و تبلیغات نادرست کاملا مخالف بود و تأیید فرمود که تمام کسانی که به او ایمان دارند باید معیار اخلاقی او را قبول کنن و از آن پیروی کنن. خوب یادمه میگن که همه مردم میرن تو خیابون شعار میدن و میگن که مثلا ما طرفدار این چیز هستیم، ولی وقتی که تمام تظاهرات از بین میره از مردم میپرسیم میبینیم که همه مخالفشن، از ترس زور، از تظاهر بازی پره. این صفت خاص انسانیه. مسیح از این راه نادرست استفاده نمیکنه و به ما هم تعلیم میده که ما نباید اینطور باشیم. دوستان عزیز، در اینجا ملاحظه می‌کنید در این وسوسه شیطان ادعا کرد که تمام قدرت و شکوه و سلطنت‌های انسانی به او تعلق داره. نکته عجیب اینه که عیسی مسیح حرف شیطان را رد نکرد. این ادعای شیطان را منظورم رد نکرد و یا حتی تکذیب هم نکرد، که نگفت که ای شیطان تو دروغ میگی، تو بر این جهان مسلط نیستی. در عوض در تعالیم خود قبل بارها هم اشاره کرده که این جهان در تحت تسلط شیطانه. حالا آنچه تایید فرمود این خبر خوش بود که فرار از شرارت امکان داره. تجربه مسیح نشان داد که ما انسان‌ها امکان داریم که از شرارت اهریمن آزاد بشیم و فرار کنیم و وارد شدن به ملکوت آسمانی به تمام کسانی که شیطان و کارهای او را رد می نمایند رو وعده داده، نوید داده، به ما امید میده که اگر تسلیم حقیقت باشیم شیطان بر ما غلبه نخواهد کرد، مشروط به این که از گناهان خود توبه کنیم و با اطاعت کامل به سوی خدا یکتا برگردیم. عیسی مسیح روش شیطان را میدونست. او طریق شیطان را در مورد تسلط بر جهان و جهانیان رد کرد
و به او چنین پاسخی داد که ای دور شو ای شیطان، دور شو. کتاب مقدس می‌فرماید باید فقط خداوند خدای خود را بپرستی و فقط او را عبادت و خدمت نمایی. دوستان عزیز، عیسی مسیح از ابتدا تا انتها در تمام تعالیم و موعظه‌های خود تأکید فرمود که اولین و مهمترین حکم الهی این است که خداوند خدای ما خداوند یکتاست و خداوند خدای خود را با تمام دل، با تمام جان و با تمام ذهن و تمام قدرت خودتون دوست داشته باشید و عبادت کنید. پاسخ او به تمام وسوسه‌های شیطان عبارت بود از اطاعت کامل از خدای متعال. و دوستان عزیز، شیطان امروز نیز در هر لحظه و هر ساعت من و شما را در آزمایش می‌کشاند و نمی‌خواهد که من و شما به سوی خدا برویم. گاه توسط عقل و منطق و گاه به وسیله مقام و شهرت و گاه به وسیله تصاحب قدرت، به وسیله چیزهای دیگر، سالهایی در فکر ما به وجود می‌آورد که می‌خواهد شک و تردید را در قلبمان بکارد و بعد با دلایلی سعی می‌کند که این تخم شک و تردید که در ما ریشه گرفته سرانجام ما را از ایمانمون دور کنه، در ما زیادتر بشه، بیشتر مشکوک به خدا بشیم، به حقانیت مشکوک بشیم، اونم به وسیله عقل و منطق. دوستان عزیز، شما باید همیشه با کلام خدا آماده مقابله با تحریکات و وسوسه‌های اهریمن باشید. هیچ چیز دیگری، نه منطق انسانی، نه قدرت انسانی، نه ثروت انسانی، هیچ چیزی را به ما اون قدرتی که لازمه ایستادگی در برابر اهریمن است عطا نمی‌کنه جز کلام خدا. اگر بود مسیح از آن را هم استفاده می‌کرد، ولی مسیح فقط و فقط کلام خدا را به کار برد. پس بهتر است که ما کلام خدا را با جان و دل طالب شویم و آن را حفظ کنیم، در قلب خود جای بدهیم، زیرا تنها طریق پیروزی ما بر اهریمن توسط کلام خدای تعالی است. من برادرتون کشیش سید رضا مسعودی تا برنامه دیگر و روز دیگر شما را به خدا میسپارم و امیدوارم که با ایمان کامل و بدون شک بر خدا تکیه کنید و کلام خدا را حفظ نمایید. خدا یارتان باد. آنچه شنیدید برنامه‌ای بود از رادیو صدای انجیل. خوشحال می‌شویم که با ما مکاتبه کنید و از نشریات و ادبیات ما استفاده نمایید و از طریق شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، گوگل پلاس و یوتیوب با تایپ فارسی رادیو صدای انجیل همراه ما باشید. همچنین از طریق تلفن و ایمیل نیز می توانید با ما تماس بگیرید. آدرس ایمیل ما از این قرار است: radioenjil@gmail.com. تکرار می کنم، ایمیل ما radioenjil@gmail.com و تلفن ما 201 616 920 1791. تکرار می کنم، 201 616 920 1791. تا برنامه دیگر و روز دیگر، خدای یکتا و مسیح زنده با شما باشد. ماراناتا، یعنی خداوند به زودی برمیگردد. آمین.